مادرم امشب دوباره من هوایت کرده ام، من هوای قصه ها و خنده هایت کرده ام. مادرم دلتنگ آن آهنگ لالای تو ام، مادرم تا به ابد خاک کف پای تو ام. شانه های مادر من تکیهگاه های من است، او امید هر شب و هم صبح فردای من است. مادرم وقتی نباشد راه باریک است و بس، مادرم وقتی نباشد شهر تاریک است و بس. مادرم از روی شادی چون به خندان می شود، گویی شهر و کوچه ما هم چراغان می شود. مادرم از روی شادی چون به خندان می شود، گویی شهر و کوچه ما هم چراغان می شود. مادر من قصه هایش قصه پیغمبری است، مادر من حرف هایش درس های زندگی است. مادر آری بهترین موجودی بهر آدم است، مادر در خانه ناید خانه زندان غم است. تو تصور کن که یک شب مادرت زینجا رود، او ز پیشت چند شبی را از همین حالا رود. تو تصور کن اتاقت بیز بوی مادر است، بی خبر از قصه ها و گفتگوی مادر است. تو تصور کن که یک شب بی رخ او سر شوی، یا خدا ناخواسته یک شب فارغ از مادر شوی. مادر آری بهترین موجودی بهر آدم است، مادر در خانه ناید خانه زندان غم است. زیر پای مادران آری بهشت کبریاست، چون رضای خالق ما در رضای او رضاست. ثروت و مال و متاع من فدای مادر است، در بساطم هر چه دارم از دعای مادر است. مادرم امشب سفر کردی و من تنها شدم، مادرم امشب سفر کردی و من تنها شدم، گویی با یک عالم درد زمان یک جا شدم. مادرم محتاج دیدار رخ شاد تو ام، مادرم ترکم مکن انگار معتاد تو ام. امشبی بی روی تو پر آه و دردم مادرم، پس بیا تا عمر خود دورت بگردم مادرم. مادرم از خندت من شاد و خندان می شدم، مادرم از اخم تو آری پریشان می شدم. هر شبی که از راه می آیم مرا بو می کند، بوسه ای بر صورت و هم چشم و ابرو. مادر من کنج شالش را نشانی می کند، پسته و فندق برایم مهربانی می کند. او گلاس چای من را با محبت می دهد، بعد از آن درس وطن را با شهامت می دهد. او تلاوت می کند هر روز و شب بعد نماز صبح وقتی با خدایش، دارد او راز و نیاز. قلب پاک مادر من وقت صاف و ساده است، او دو دستش بر دعا هر شب سر سجاده است. او اگر با من نباشد سخت ویران می شدم، همچون مجنون راهی دشت و بیابان می شدم. ای خدا جان زنده باشد تا که باشم مادرم، ای خدا جان زنده باشد تا که باشم مادرم. پس مگیر از من خداوندا تو این بال و ترم، ای تو رحمان و رحیم و سامع و ذات بصیر. هر کسی را مادری دادی از او واپس مگیر، از بهشتی کم نما عمری برای مادرش، تا که او زنده است باشد سایه و تاج سرش. ای خدا هرگز نآید این غمت اندر برم، کور گردم تا نبینم روز مرگ مادرم، کور گردم تا نبینم روز مرگ مادرم.